الرحمن الرحیم. طی صحبت‌هایی که توی کلیپ قبلی در مورد سخت‌زایی‌ها، تورشن رحمی و مشکلاتی که بعضی از گاوها پیدا می‌کنن در موقع زایمان، یک کیسی رو می‌خوام خدمت شما توضیح بدم. بعضی وقتا یک گاوهایی رو داریم که سخت‌زایی خیلی شدیدی پیدا می‌کنن و متاسفانه به دلایلی که حالا سر جنین بزرگ هستش و یا لگن جنین بزرگ هستش و یا نحوه زایمان صحیح صورت نگیره، لگن تنگ هستش، واژن پاره میشه. خب بهش میگیم پنو واژینال یا یه قسمتی از سقف واژن 1 الی 2 سانت پاره میشه و هوا میره داخل اون قسمت واژن. اما اینو تو کلیپ های قبلی من کاملا توضیح دادم. اما یک سری اتفاقاتی بعضی وقتا میفته که رکتو واژینال میشه که قسمت آنوس یا مقعد و روده و قسمتی از واژن کاملا پاره میشه و همونجوری که میبینید متاسفانه مدفوع هر چی که میکنه میره داخل قسمت واژن و اندومتریت خیلی شدید، عفونت‌های خیلی شدیدی ایجاد میکنن و این سبب میشه که گاو به هیچ وجه که آبستن نمیشه، هیچی، اندومتریت‌های مزمن اتفاق میفته. هر چی هم شما شستشو بدید این گاو متاسفانه آبستن نمیشه و بعداً ممکنه تبدیل اصلا به فیبروز رحمی هم بشه. بهتره که اینجور گاوها رو هر چی سریعتر جراحی بکنیم، نذاریم که به زمان رو از دست بدیم که ما بتونیم با پاکسازی این قسمت واژن و رکتوم و بازسازی این قسمت و بخیه‌ای که انجام میدیم یک قسمت سقفی رو برای واژن درست میکنیم و یک کفی رو یا کف قسمت روده رو جراحی میکنیم، بخیه میکنیم. این دوتا سقف که انجام شد بعداً میاییم لبه های واژن رو جراحی میکنیم. این سبب میشه که دیگه مدفوع به قسمت واژن وارد نمیشه، هوا وارد نمیشه، عفونت وارد نمیشه، چون میدونید که داخل رحم فقط باید جنین باشه و لا غیر. خب پس ما باید محیط استریلی داشته باشیم که بتونیم راحت‌تر داممون رو آبستن کنیم. هر چی سریعتر این جراحی صورت بگیره پروگنوز خیلی خوبی داره، ولی اگر دیر انجام بشه متاسفانه دلیل فیبروز رحمی و فیبروز قسمت‌های بافت‌های عضلات واژن و وولوا و قسمت آنوس یا مقعد و قسمت روده، اینها سبب میشه که دیگه بخیه نگیره به راحتی. با تجربه که دیبرایدمنت میکنیم، بافت رو زنده میکنیم، ولی احتمال این که پاسخگویی به درمان یه مقدار ضعیف میشه و خیلی جالب میشه. هر چی سریعتر اقدام به جراحی بشه قابل درمان هست، قابل انجام هستش و معمولا گاوهایی که جراحی میکنیم اکثرشون آبستن میشن. اینو فقط خواستم بهتون بگم یه همچین اتفاقی افتاد، سریع با دامپزشک خودتون هماهنگ باشید، اوکی کنید که سریعتر این جراحی صورت بگیره که دامتون هم سالمتر، شرایط شیرواری بهتری میتونه خواهد، چون معمولا این دامهای خیلی خوبی هم هستن. با توجه به این مشکلاتی که براشون پیش میاد، آبستنیشون از یه طرف، ولی مشکل دیگه که ایجاد میشه معمولا مقدار شیری هم که میدن کمتره. هرچی آنتی بیوتیک شما بزنید معمولا پاسخگو نخواهد بود، ولی وقتی جراحی میشه هم شیرش بیشتر میشه هم راحت‌تر آبستن میشه. ان شاءالله که مفید باشه، موفق باشید.